TEDx ملا صدرا استریت. خیلی متشکرم. من داشتم فکر می‌کردم که اولین جمله‌ای که خوبه با شما درمیون بذارم چی باشه. یه بار دیگه جمله‌مو میگم. من فکر می‌کنم. شاید شما هم مثل من به فکر به یاد اون جمله رنه دکارت افتادین الان. I think so I am. من فکر می‌کنم پس هستم. چیزی که وجود داره اینه که تو هر خونه‌ای زیر هر سقفی و تو جمجمه هر کدوم از ما چه بدونیم چه ندونیم پیچیده ترین شیء کشف شده کائنات قرار گرفته، مغز انسان. و اینکه من کیم و کی میتونم باشم و اینکه چه اتفاقاتی در زندگی من افتاده، چه خاطراتی در من شکل گرفته، عواطف من به چه شکل گرفته در مغز من، همه به نوعی به این عضو 1200 گرمی در جمجمه من برمیگرده. این عضو 1200 گرمی در جمجمه من علارغم اینکه یک ارگان زیستی چرب و خیس به نظر میاد توی یک نگاه، منتها تشکیل شده از بیش از 100 میلیارد سلول عصبی یا نورون. و تعداد این نورون ها به نوعی تخمین زده میشه که از اجرام موجود در کهکشان راه شیری بیشتر باشه. این نورون ها با تعدادی بالغ بر تریلیون کانکشن یا ارتباط با همدیگه شبکه های عصبی ما رو میسازن. و در هر ثانیه در این سازوکار پیچیده چندین تریلیون سیگنال عصبی داره منتقل میشه و همه اینها با هم دست به دست این میده که من کی هستم و مهمتر از اون کی میتونم باشم. علارغم اینکه در دنیای امروز و با دانش علوم اعصاب ما هنوز یه چیزایی راجع به مغز میدونیم، منتها هنوز این ارگان خیلی ناشناخته و غریب است. و علارغم غریبه بودن این چیز غریبه همه اون منه. این منم، این شمایید. تو هر مقطع از زندگی خودمون میتونیم نگاه بکنیم، خود 3 سالمون و خود 7 سالمون و خود 25 ساله، 60 ساله و انشالله 90 سالمون رو تجسم بکنیم. پر از عواطف، تلاش کردیم، شکست خوردیم، پیروز شدیم، عاشق شدیم، محبت کردیم و و و و همه این هاست که ما رو ما کرده. و عملا اگر من بگم ما به چه شکل به ما تبدیل شدیم، بهتر انگشتم رو از اینجا وردارم و بگم ما کی هستیم، من کی هستم. شاید این که من به اینجا اشاره میکنم درستش اینه که به اینجا اشاره کنم. ما چیزی نیستیم به جز ارتباطات سلول های عصبیمون در درون ارگان مغز. ما ناتوان به دنیا میایم، درسته؟ وقتی به دنیا میایم این ناتوانی در نوزاد انسان از هر موجود دیگه، از هر حیوان دیگه که بخوایم تجسم بکنیم ممکنه که بیشتر طول بکشه. به عنوان مثال، مثلا نوزاد یک زیبرا 45 دقیقه بعد از به دنیا آمدن میتونه بدوه، یا اینکه نوزاد یک زرافه بعد از چند ساعت بعد از به دنیا آمدن میتونه بیسته، و نوزاد یک دلفین با شنا کردن به دنیا میاد. ممکنه این در ابتدا تلقی بشه به عنوان یک امتیاز برای این در واقع حیوانات. منتها وقتی ما به نوزادی خودمون و به وجود خودمون، کودکی، میانسالی، نوجوانی، میانسالی و کهولت نگاه میکنیم، میبینیم در هر مقطع ما امتیازات زیادتری داریم. مثال میزنم براتون. این دختر منه، 1 سالشه. من و همسرم خیلی دوستش داریم و قطعا خیلی ازش مراقبت میکنیم. الان خیلی به ما وابسته است و ناتوانه در خیلی از جهات. منتها میدونیم که توی مقطعی از زندگی میتونه هر جای دیگه دنیا مستقل تو هر اقلیم آب و هوایی زندگی بکنه. در صورتی که اگر چیزهای دیگه‌ای که تو شکل قبلی بهتون نشون دادم رو به شکلی از اکوسیستمشون جدا کنید نمیتونن زنده بمونن. ولی مغز ما این توانایی منحصر به فرد و خارق العاده داره که با شرایط مختلف بتونه سازگار بشه. و بعد در کودکی میدونید ما مغزمون برای خیلی از چیزها برنامه ریزی شده. یعنی ما مغزمون برنامه ریزی شده برای اینکه یاد بگیریم، برای اینکه حرف بزنیم، برای اینکه راه بریم، و هیچ چاره ای نداریم به جز اینکه امتحان کنیم و تجربه کنیم تا بتونیم این کار انجام بدیم. میدونم خطر داره ولی مغز ما اینجوری کار میکنه. و در هر مقطعی از زندگی ما داریم با یک تجربیات جدید دست و پنجه نرم میکنیم و مغز ما هی داره کامل و کامل و کامل تر میشه. در ابتدا انگار مغز ما یک پروژه نوظهوره و باید این پروژه آروم آروم شکل بگیره و به سمت جلو بره. و یه جاهایی
می‌بینیم که عملاً اون چیزی که وجود داره به تعداد سلول‌ها برمیگرده در ابتدای کار. تا سن 1.5-2 سالگی تولید سلول‌های عصبی در مغز من سرعت فوق‌العاده زیادی داره و در هر ثانیه سلول‌های عصبی مغز یک بچه 1.5 ساله حدود 1,000,000 ارتباط با نورون‌های دیگه برقرار می‌کنه در هر ثانیه. و چیز دیگه‌ای که وجود داره اینه که تو سن 1.5-2 سالگی هر تک سلول عصبی ما حدوداً 15,000 ارتباط با سلول‌های دیگه داره. این عجاب انگیزه. مغز یک بچه 5 ساله تعداد سلول‌هایی که لازم داره رو داره، ولی با مغز من متفاوت کار می‌کنه و تعداد سلول‌های اون 2 برابر سلول‌های منه. چه اتفاقی افتاده این وسط؟ انگار یه چیزایی رو ما از دست دادیم. درسته، ما یه کارایی رو یاد می‌گیریم و روی چیزای بیشتر متمرکزیم و چیزایی که کمتر نیاز داریم رو روش کمتر تمرکز می‌کنیم. ما چیزهایی رو که نیاز نداریم رو آروم آروم مغزمون از دست میده و اون درخت شکل‌گیری حافظه، هیجانات و و و در مغز ما هرس میشه. ما کانکشن‌هایی که نیاز نداریم رو استفاده نمی‌کنیم رو از دست میدیم. بنابراین اصطلاحی که میگن use it or lose it، این درسته. و اون چیزی که وجود داره اینه که تعداد سلول‌های عصبی ما آروم آروم کمتر میشه، ارتباطاتی که ما لازم داریم پررنگ‌تر و قوی‌تر میشه و اون چیزهایی که ما تمرکز داریم بیشتر میتونیم پیش بریم و مغز ما آروم آروم بالغ‌تر و کامل‌تر میشه و این پروژه به سمت نهایی شدن و شکل‌گیری واضح داره پیش میره. تا ما به دوره نوجوانی میرسیم، درسته؟ تو نوجوانی مغز ما هنوز تو سن 16 تا 25 سالگی داره یک تجربیات جدید رو ازش رد میشه. بنابراین مدارات داره شکل میگیره. یه سری مداراتی که قبلا وجود نداشته داره شکل میگیره. جدای از این که در نوجوانی من یاد میگیره مغزم که به من بفهماند من کی هستم، بحث هویت در مغز من و اینکه سلف در برین من کجا هست در اونجا شکل میگیره. یه چیزای دیگه وجود داره که ارتباطات عصبی واضح در قسمت‌هایی از مغز من هنوز کامل شکل نگرفته. به عنوان مثال قسمتی از ارتباطات عصبی که مربوط به تبعات کارهایی که ما انجام میدیم هست هنوز تو مغز یک تینیجر شکل نگرفته و به همین دلیله که تو نوجوانی ما برای هممون پیش اومده که کارهایی میکنیم که بعد پشیمون میشیم یا اینکه ثابت نمیتونیم به یک موضوعی برای دراز مدت متمرکز باشیم، ایده هامون عوض میشه. تو نوجوانی حساسیت ما به موضوع خود خیلی خیلی بیشتر از این چیزی که الان هست در مورد من میشه. من یادمه تو نوجوانی خیلی به موضوع خود حساس بودم و اینکه مورد قضاوت بقیه قرار بگیرم، در کانون توجه و نگاه بقیه قرار بگیرم خیلی برام مهم بود. در دانشگاه رایس یونیورسیتی در آمریکای شمالی یک مطالعه انجام داده بودن که نوجوانان رو گذاشته بودن توی شرایطی که در مواجهه با زاویه نگاه بقیه قرار می گرفتن و شاخص‌های مرتبط با هیجان یا شاخص‌های مرتبط با ضربان قلب و سیمپاتریک درایو رو در اینها اندازه می گرفتن. جالب اینه که بدونید چه خانم و چه آقا، چه دختر پسر، چه دخترهای نوجوان و چه پسرهای نوجوان نسبت به افراد بالغ به مراتب بیشتر حس در واقع قضاوت درشون شعله ور میشد و اینکه سیمپاتریک درایوشون بیشتر میشد موقعی که در معرض نگاه قرار می گرفتن و قسمت‌هایی از مغزشون که ما بهشون میگیم میدیال پریفرونتال کورتکس، یعنی قسمت‌های داخلی و قسمت‌های پیش پیشانی مغز، تو اینها خیلی بیشتر روشن میشد و این قسمت از جلوی و میانه مغز قسمتی است که مربوط به در واقع ارجاع به خود یا ریفرنشال سلف میشه. یه چیزی که وجود داره اینه که درسته که ما داریم هویتمون رو یواش یواش روش کار میکنیم تو نوجوانی، ولی در این حال چیزهایی که مرتبط با در واقع منطق و در نظر گرفتن تبعات تصمیم‌های ماست هنوز توی نوجوانان خوب شکل نگرفته. به عنوان مثال مسیرهایی که در مغز مربوط به در واقع تنظیم آمدانه یا تنظیم در واقع آگاهانه هیجانات ما هست و قسمت‌های طرفی در واقع prefrontal cortex یا DLPFC در سمت چپ و قسمت‌های از داخل یا medial prefrontal cortex و قسمت‌هایی که در amygdala یا قسمت هیجانی و طرفی مغز ما هست هنوز این مدارات خیلی خوب شکل نگرفته و تو این تصویر می‌بینید که قسمت‌هایی از نواحی جلویی مغز که در اون تیغه وسطی مغز قرار گرفته ما بهش میگیم anterior cingulate cortex و قسمت‌های پشتی، قسمت‌های طرفی و جانبی هنوز اینها کامل نیست. بنابراین نوجوان در معرض تجربیات بعضن خطرناک بدون در نظر گرفتن تبعاتش قرار میگیره، مثل اعتیاد، مثل الکل، مثل رفتارهای پرخطر دیگه‌ای که تو این تصویر میتونید ببینید. و
بنابراین ما داریم تجربه میکنیم از یک طوفانی به اسم نوجوانی رد میشیم و آروم آروم مغزمون شکل میگیره تا اینکه وارد دوره ای از زندگیمون میشیم که حالا بهش میگیم دوره میانسالی. سالمندی همراه با توانمندی. بنابراین یک میانسال انگار یک سالمند توانمند. و مغز ما از یه طوفان گذر کرده. آیا همه چی تموم شد؟ آیا پروژه مغز من کامل شده؟ الان دیگه من میتونم بگم کامل من کی هستم؟ شاید هنوز نه. خیلی جاها ما فکر میکنیم که مغزمون وقتی به سن 30 یا 40 یا 45 رسید به اون چیزی که باید رسیده. ولی شواهد و مطالعات مختلفی وجود داره که نشون میده نه اینطور نیست. یعنی با مطالعه مغز در دوره میانسالی ما به این نتیجه رسیدیم که یاد گرفتن یک زبان جدید، یاد گرفتن تکنیک‌های، تمرین‌های، مهارت‌های مثل موسیقی، اینها می‌تواند مسیرهای جدیدی رو در مغز ما ایجاد بکنه. انگار مغز ما هنوز یه پروژه ناتمامه. انگار هنوز ما می‌تونیم قسمت‌هایی از مغزمون رو دستخوش تغییرات جدی بکنیم. یکی از دانشمندای بزرگ که برای هر نوروساینتیستی جالب بود مغزش رو مطالعه بکنه، آلبرت اینستین بود. و بعد از اینکه مغز اون رو اتوپسی کردن، دیدن که قسمتی از مغز اینشتین که مربوط به موتور یا حرکت دست چپ اینشتین هست بیش از افراد معمول رشد پیدا کرده. و شاید ندونیم بعضی از ما که این مرتبط دونست شد به علاقه اینشتین به نواختن ویولن. بنابراین ما میتونیم تو هر سنی قسمت‌هایی از مغزمون رو تغییر بدیم، رشد بدیم، نه تنها سلول‌ها بلکه مدارات عصبی رو تقویت بکنیم. و ما به این میگیم نورال پلاستیسیتی یا شکل پذیری عصبی. چیز دیگه‌ای که وجود داره، یک مطالعه در یکی از شهرهای بزرگ اروپا انجام شد و مقایسه کردن افراد معمولی رو با افرادی که اتوبوسران بودن و افرادی که در راننده تاکسی بودن. تو این شهر بیش از 640 محله بود و بیش از 2000 خیابان و بیش از 50000 جای دیدنی. و رانندگان تاکسی برای اینکه لایسنس تاکسی رو بگیرن باید حتما یه امتحان رو می‌گذروندن که این بتونن رانندگی تاکسی رو داشته باشن به عنوان شغل. این یکی از سخت‌ترین امتحاناست توی دنیا که در اون شهر برگزار میشه و حفظ کردن تمام اینها حدود 4 سال وقت میگیره. و نوروساینتیست ها علاقمند شدن و افراد رو قبل از انجام این ترینینگ ها و بعد از انجام این ترینینگ ها اسکن مغزی کردن. و جالب این که بدونید افرادی که راننده اتوبوس بودن نسبت به رانندگان تاکسی، اگر دو نقطه A و B رو براشون مثال میزدی و اینا میخواستن نقاط راه درست رو به شما بگن، خیلی خیلی ضعیف‌تر عمل میکنن. رانندگان تاکسی عملا تعداد پاسخهای درستشون بیشتر بود و نسبت به افراد طبیعی و افراد کنترل طبیعتا پاسخهای درستشون بیشتر بود. و بعد وقتی مطالعه ایمیجینگ کردن، دیدن قسمتی از ناحیه طرفی مغز ما که مربوط به کنترل و رگولیشن حافظه است و ما بهش میگیم پوستریور هیپوکامپوس، تو این ناحیه حجم کسایی که امتحان تاکسی رو داده بودن واضحا افزایش پیدا کرده بود. همه چی داره درست پیش میره، ولی نه همیشه. بعضی موقع ها سکته مغزی، تومور یا هر چیز دیگه میتونه شرایطی رو ایجاد بکنه که در کنترل ما نیست. یه مثال براتون میذارم. سال 1966 چارلز ویدمن، یه آقای 25 ساله در آستین تگزاس، یه فرد معقول، دانشجوی مهندسی، سربازی رو با نمره خیلی خوب تموم کرده بود و بعد تو بانک کار میکرد، ناگهان یه چیزی مینویسه. میگه من نمیدونم چه اتفاقی داره تو مغزم میفته، خودم رو نمیفهمم، نمیدونم، یه چیزایی داره تو ذهنم میاد، یه فکرایی میاد که قبلا نبوده، میخوام همه رو بکشم. بعد صبح فرداش میره و از آسانسور استفاده میکنه، طبقه 31 برج که در دانشگاه آستین در تگزاس بوده، و از اونجا شروع میکنه بدون هدف به افرادی که اون پایین بودن تیراندازی کردن. 15 نفر کشته میشن و بیش از 30 نفر زخمی میشن و بعد توسط پلیس شلیک میشه بهش و کشته میشه. و بعد از اینکه اون رو در واقع نگاه میکنن، میرن تو خونهشون، میبینن شب قبلش همسر و مادرش رو تو خونه کشته بوده. و بعد نگاه میکنن تو وصیت‌نامه‌اش ببینه چی نوشته. نوشته بوده نمیدونم، فقط میخواستم همه رو بکشم، یه مدت عجیب شدم، خودم رو نمیفهمم. و بعد میگه که یه خواهش دارم، وقتی من مردم مغز منو برید مطالعه بکنید، ببینید تو مغز من چه اتفاقی افتاده بوده. و این خواهشش رو عملی میکنن. مغز در واقع ویدمن وقتی که اتوپسی میشه میبینن که و پاتولوژیستش نگاه میکنه، میبینن که یک توموری اندازه این سکه تو قسمتی از مغز چارلز ویدمن پیدا میکنن که در واقع این میاد روی یک ناحیه‌ای در مغز به اسم امیگدالا که در واقع مسئول کنترل هیجانات ویدمن بوده فشار میاره. بنابراین میبینید با یک تومور کوچولو ممکنه که ما تبدیل به یک نفر بشیم که دیگه نبودیم. محمد
امروز محمده و میدونه که هست ممکنه فردا یه فرد دیگه باشه و باید بدونیم که ما میتونیم خودمون رو ایمپروو بکنیم. این خیلی مثال دیگه انتهای داستانه، ولی هر کدوم از ما ممکنه با افسردگی، استراب و و و چیزهای مختلف ببینیم که هیجاناتمون داره دستخوش تغییر میشه. ما تو زندگی لحظه های تعیین کننده ای داشتیم. لحظه ای که من دانشگاه قبول شدم، لحظه ای که روزی که زندگی مشترکم رو با همسرم شروع کردم، و روزی که کنار اتاق دلیوری روم اولین بار بچه‌م رو دادن تو دستم گرفتم، روزی که تو دانشگاه وارد شدم، روزی که و همه اینها رو کنار هم که میذاریم، من رو میسازه و شمای شما رو میسازه و مای ما رو میسازه. مغز ما دوستان همینطور که گفتم هنوز یک پروژه ناتمامه و میتونه کامل و تکمیل تر بشه. و اون چیزی که وجود داره تعداد سلول های مغز ما نیست، ارتباطات بین نوع سلول های مغز ماست. و مثل اثر انگشت ما هیچ دو مغزی در دنیا نیستن که مثل هم باشن. مغز من، شما و شما قطعا با هم تفاوت های جدی داره. و این رو ما در آزمایشگاهمون مطالعه میکنیم. افراد میان تست های شناختی، رفتاری و چیزهای مختلف انجام میدن و ما ازشون نوار مغز میگیریم و اینها رو میتونیم ازشون ردپاهایی یا امضاهایی بر اساس نوع رفتار و شناختشون در بیاریم. و وقتی به کهولت سن میرسیم چطور؟ اگر از قبل من از مغزم کار کشیده باشم، میدونید هر چقدر بیشتر از مغزمون استفاده کنیم، مغز بیشتری واسه استفاده کردن خواهیم داشت. من چیزی خواهم داشت به اسم cognitive reserve یا ذخیره شناختی. این یه جعبه ابزار. اگر این جعبه ابزار کامل باشه، خوب روش کار شده باشه، چند نوع آچار داره. اگر من با این نتونم کاری رو انجام بدم، از یه آچار دیگه استفاده میکنم. و افرادی هستن که من میبینمشون میان و MRIشون نشون دهنده چروکیدگی مغزه، ولی عملا اینها میبینید که کارکر خیلی خوبی دارن، به خاطر اینکه کتاب میخوندن، به خاطر اینکه بازیهای فکری انجام میدادن و و و، به خاطر اینکه رو مغزشون کار میکردن. و بعد ارتباطاتی که وجود داره، الان با مطالعات عصبی و تصویربرداری ما میدونیم در قسمت‌های داخلی مغز ما نواحی وجود داره مثل anterior cingulate cortex، مثل posterior cingulate cortex، مثل medial prefrontal cortex در قسمت خط وسط مغز ما که مفهوم من رو برای من میسازن و ما این رو ما میدونیم و روی این میشه بیشتر کار کرد. متأ چیزی که مهم هست و هنوز ما خیلی نمیدونیم اینه که معنا تو ذهن ما چجوری شکل میگیره. ممکنه اگر من یه سری رنگ رو به شکل رندوم بریزم روی بوم و شما به این رنگ نگاه بکنید، مثل این تصویر. این البته یه کوتی از آقای اریک کندل هست که حافظه همه معنای ماست و اگر حافظه نداشته باشیم انگار نیستیم. این رو داشته باشیم و بعد این بوم نقاشی رو نگاه بکنیم. این برای ما چی رو تداعی میکنه؟ شاید هیچی. هیچ معنی رو واسه ما تداعی نمیکنه. ولی کافیه این رنگ ها رو یکم شما چینششون رو عوض بکنید و به این شکل این رنگا رو کنار هم بچینید. وقتی جزئیات رو کامل می‌کنیم، به افتخار پرچم کشورمون دوست داریم که دست بزنیم. من وقتی پرچم کشورم رو می‌بینم، برای من یک معنی داره و در درونم یک جوششی می‌بینم، چون بخشی از هویت منه، بخشی از بودن منه و بخشی از منه. من مغزم رو دوست دارم. من از مغزم مراقبت می‌کنم. من خود خودمم. و من خودم رو دوست دارم. یادمون باشه من و شما، کتاب مغز ما همیشه بازه. مغز ما یک پروژه ناتمومه. ازتون ممنونم.